خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. ای پیامبر، گذشت پیشه کن و به نیکی فرمان بده و از نادانان روی بگردان. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. و اگر از سوی شیطان وسوسه‌ای به تو رسید، به الله پناه ببر، بیگمان او شنوای داناست. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. در حقیقت کسانی که از الله پروا دارند، چون وسوسه ای از جانب شیطان به دیشان رسد، الله را به یاد می آورند و به ناگاه بینا می شوند.